سلام به شما دوستای خوبم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. اول از هر چیز جا داره از شما تشکر کنم به خاطر حمایتاتون و اگر هنوز عضو کانال ما نشدید ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنید. ما امروز اومدیم محله زعفرانیه و میخوایم با هم دیگه تو این خیابون قدم بزنیم. زعفرانیه یکی از محله‌های گرون قیمت تهران هست و اصطلاحاً به اینجا محله لاکچری نشین هم میگن. پس تا آخر این ویدیو همراه ما باشید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایکتون نره. در ضمن اگر جایی هم هستش که شما دوست دارید ما از اونجا هم براتون فیلم بگیریم، همین الان تو کامنت ها بهمون بگید.
نداره اون زن